چو آگاه شد دختر گژدهم که سالاریون انجمن گشت کم. غمین گشت و برزد خروش بدرد برآورد از دل یک باد سرد. زن بود بسان گرد سوار همیشه به جنگ اندرون نامدار. کجا نامی او بود گرد آفرید که او چون به جنگ اندرون کس ندید. چنان ننگش آمد ز کاری هجیر که شد لاله برگشت به کردار خیر. بپوشید دری سواران به جنگ نبود اندران کار جای درنگ. نهان کرد گیسو به زیر زیره بزد بر سر ترک رومی گیره. فرود آمد از دیش به کردار شیر کمر بر میان باد پای بزیر. به پیش سپاه اندر آمد چو گرد چو رنج خروشان یکی ویله کرد که گردان کدامند و سالار کیست زیر از ماوران جنگ را یار کیست. که بر من یک آزمون را به جنگ بگردد بسانی دلاور نهنگ. ز جنگاوران لشکری سرفراز مرو را نیابد کسی پیش باز. چو سهراب شیرافژن او را بدید بخندید و لب را به دندان گزید. چنین گفت کآمد جگرباره گور به دام خداوند شمشیر زور. بپوشید هفتان و به سر نهاد یکی ترک چینی ز کرداری باد. بیامد دمان پیش گرد آفرید چو دخت کمند افکن او را بدید. کمان را به زه کرد و بگشاد بر نبود مرغ را پیش تیرش گذر. به سهراب بر تیر باران گرفت چپ و راست جنگی سواران گرفت. نگه کرد سهراب و آمدش ننگ برآشفت و تیز اندر آمد به جنگ. اینان برگرایید و برداشت اسب بیامد به کرداری آذرگشسپ. به دست اندرون نیزه جانستان پسی پشت خود کردشان گه سینان. بزد بر کمربند گرد آفرید زیره بر تنش یک به یک بردرید. ز زین برگرفتش به کردار گوی که چوگان ز باد اندر آید بر اوی. چو بر زین بپیچید گرد آفرید یکی تیغ تیز از میان برکشید. بزد نیزه او به دو نیم کرد نشست از بر زین و برخاست کرد. به آورد به او بسنده نبود بتابید از او روی برگشت زود. سپهبد اینان اژدها را سپرد به خشم از جهان روشنایی ببرد. چو آمد خروشان به تنگ اندرش بجنبید و برداشت خود از سرش. رها شد ز بند زره موی اوی درخشان چو خورشید شد روی اوی. بدانست سهراب کو دختر است سر موی او از زری افسر است. شگفت آمدش گفت از ایران سپاه چنین دختر آید به آوردگاه. سواران جنگی بر روزی نبرد همانا به بر اندر آرند گرد. ز فتراک بگشاد پیچان کمند بینداخت آمد میانش به بند. بدو گفت از من رهایی مجوی چرا جنگ جویی تو ای ماه روی. نیامد به دامم بسانی تو گور ز چنگم رهایی یابی مشور. گشادش رخ آنگاه گرد آفرید مران را جز این هیچ چاره ندید. بدو روی بنمود و گفت ای دلیر میان دلیران ز کردار شیر. دو لشکر نظاره بر این جنگ ما بدین گرز و شمشیر و آهنگ ما. کنون من گشاده چنین روی و موی سپاه از تو گردد پر از گفت و گوی. که با او دختر او به دشت نبرد بدین سان به بر اندر آورد گرد.